در بیمارانی که با علائم سینکوب مراجعه می کنند، پس از اخذ دقیق شرح حال توجه به نوار قلب اهمیت بالایی داره. مشاهده هر گونه برادی آریتمی یا پاز میتونه تفسیر سیکس ساینوس سیندروم رو به همراه داشته باشه، اما لازمه در این گونه موارد بیشتر احتیاط کرد. سلام، من دکتر فرجام از کانال ECG کلینیک هستم. نوار قلب بیمار خانم 56 ساله‌ای را ملاحظه می‌کنید که به دلیل حملات سینکوب جهت بررسی تکمیلی ارجاع شده. با توجه به برادی آریتمی احتمال سیکس ساینوس سیندروم برای بیمار مطرح شده. اکوکاردیوگرافی بیمار نرمال است و سابقه از مرگ ناگهانی یا بیماری قلبی در اعضای خانواده ذکر نمی کند. شما نوار قلب دیگری از بیمار در روز مراجعه به بیمارستان را ملاحظه می کنید. همانطور که می بینید ریتم بیمار سینوسی با کمپلکس های نرمال بطنی است، ولی لحظاتی از کاهش ریت قلبی دیده می شود. در این گونه نوسانات ریت قلبی باید به یک سوال اساسی پاسخ داد: آیا این تغییرات RR اینتروال به دلیل بیماری گره سینوسی یا همان ونکواخ SA نود است، یا حاصل اثرگذاری سیستم اتونوم بر روی فعالیت الکتریکی قلبه؟ برای پاسخ به این سوال باید به مسیر تغییرات ریت قلب در کنار علائم بالینی توجه کرد. در بیمار ما وقوع سینکوب در حالت ایستاده با بروز خستگی مفرط، احساس ضعف و تهوع و تعریق قبل از اختلال هوشیاری همراه بوده است. مجموعه این علائم منطبق با هایپر واگوتونی است. اما در نوار قلب باید توالی RR اینتروال قبل از پاز به تدریج افزایش یابد که در نوار قلب بیمار به صورت سیگنیفیکنتی مشاهده نمی شود. همچنین اثرگذاری سیستم پاراسمپاتیک بر روی PR اینتروال یا همان هدایت از AB نود قابل مشاهده واضح نمی باشد. لذا باید به دنبال رد پای تغییرات سیستم اتونوم بر روی ریت قلب بود. اولین اقدام مهم توجه به تغییرات ریت قلب با عملکرد تنفسی می باشد. همانطور که می دانید تغییرات سیستم اتونوم با دم و بازدم مرتبط است، به گونه‌ای که در هنگام دم فشار داخل قفسه سینه منفی تر می شود، لذا خون بیشتری به ریه ها و قلب راست می رسد. این افزایش کشش ریوی گیرنده های کششی ریه را فعال می کند. این گیرنده ها رشته های عصبی مهاری را فعال می کنند که موجب مهار مرکز واگ در بستر النخاع می شود، زیرا در حالت استراحت قلب تحت کنترل سیستم پاراسمپاتیک می باشد. با کاهش تون واگ ضربان قلب افزایش می یابد. در نتیجه این افزایش ضربان نه به دلیل فعال شدن سمپاتیک بلکه تقریباً کاملاً به علت کاهش برتری واگ است. تغییرات سمپاتیک کنتر از آن است که نقش داشته باشد. با بازدم فشار داخل قفسه سینه کمتر منفی می شود. تحریک گیرنده های کششی ریه کاهش می یابد. مهار مرکز واگ برداشته می شود و به دنبال آن تون واگ دوباره غالب می شود. در نتیجه ضربان قلب کاهش می یابد. این یافته همان respiratory sinus arrhythmia است که در افراد دیابتیک، بیماران با نارسایی قلبی و کلیوی و سایر اختلالات سیستم اتونوم کاهش نشان می دهد. استفاده از ظرفیت تنفسی برای بروز تغییرات سیستم اتونوم اساس مانور والسالوا است که در آینده بیشتر به آن خواهم پرداخت. در این بیمار
قبل از توصیه درمانی باید رد پای هایپرواگوتونی را در سایر تست های تشخیصی هم جستجو کرد. یکی از این تست ها تست سطح شیبدار یا همان تیلت تیبل تست است. اگرچه در حضور شرح حال بالینی دقیق و منطبق با سینکوپ بیزوویگال انجام این تست ضرورتی ندارد، ولی در این بیمار برای ارزیابی نوع پاسخ جهت ارائه الگوی درمانی تست تیلت را انجام دادیم. همانطور که می‌بینید تست تیلت در این بیمار با کاهش فشار خون به کمتر از 80 میلیمتر جیوه همزمان با کاهش ریت قلبی به کمتر از 40 بیت در دقیقه برای بیشتر از 10 ثانیه همراه بوده است، بدون اینکه آسیستولی بیشتر از 3 ثانیه دیده شود. این نوع پاسخ بالینی را تحت عنوان کاردیو اینهیبیتوری میشناسند. در مورد نحوه پاسخ افراد به تست تیلت در ویدیوی جداگانه‌ای توضیح خواهم داد. این واقعه در همان مرحله اول تست و قبل از تجویز داروهای پرووکیتیو مانند TNG روی داده است و لذا نتیجه تست مثبت واقعی تری می باشد و با یافته هایپرواگوتونی پاتولوژیک در این بیمار همراه است. برای ارزیابی و افتراق سیکس ساینوس سیندروم از هایپرواگوتونی انجام هولتر مانیتورینگ روش شناخته شده است. نتیجه هولتر مانیتورینگ ریتم در بیمار را ملاحظه می کنید. اختلال بلوک پیشرفته یا پاز بیشتر از 3 ثانیه در خواب یا بیداری مشاهده نمی شود. همچنین متوسط ضربان قلب در محدوده قابل قبولی است. نکته بسیار مهمی که غالباً در تحلیل هولتر ریتم مورد توجه قرار نمیگیرد بررسی و تحلیل اندکس های مربوط به تغییرات سیستم اتونوم می باشد. در این اسلاید توضیح سریع و بالینی هر کدام از اندکس های ثبت شده در هولتر را می بینید. این اندکس ها با تعامل لحظه به لحظه یا همان بیت تو بیت کمپلکس های نرمال قلب مرتبط است. ابتدا این تغییرات را در واحد زمان با هم مقایسه می کنیم. SDNN یعنی Standard Deviation of All Normal to Normal Interval و منعکس کننده عملکرد کلی سیستم اتونوم در هر دو قسمت سمپاتیک و پاراسمپاتیک است. در افراد سالم از 100 میلی ثانیه بیشتر است و در بیمار ما بسیار بالاست و پاتولوژیک ارزیابی می شود. اگر بخواهیم نگاهی به تغییرات سیستم اتونوم در طول شبانه روز داشته باشیم، همین اختلاف سایکل لنگث های ریتم قلب را در بازه های 5 دقیقه با هم مقایسه می کنیم و به طور خلاصه آن را تحت عنوان SDANN یا Standard Deviation of the Averages of NN Intervals over 5 Minute Segments می شناسیم. مقدار نرمال در محدوده 70 تا 100 میلی ثانیه است که باز هم در بیمار ما بالاست. اندکس مهم بعدی RMSSD یا Root Mean Square of Successive Differences می باشد. تعریف مفهومی آن یعنی هر فاصله RR نسبت به فاصله بعدی چقدر تغییر کرده. تغییرات سریع RR تقریباً کامل تحت کنترل واگ است. نکته مهم این که شاخص مستقیم پاراسمپاتیک اکتیویتی محسوب می شود و مستقل از تنفس و ریت قلبی اندازه گیری می شود. این یعنی اینکه RMSSD نشان می دهد سیستم پاراسمپاتیک چقدر می تواند ضربان قلب را از یک ضربان به ضربان بعدی تغییر دهد. مقدار معمول آن 20 تا 50 میلی ثانیه
و در ورزشکاران حرفه‌ای حد اکثر 150 میلی ثانی می باشد، ولی در بیمار به میزان بسیار زیاد 380 میلی ثانی است که باز هم پاتولوژیک محسوب می شود. اندکس دیگر PNN50 یا percentage of consecutive RR intervals differing by more than 50 میلیسکند می باشد. منظور از این اندکس یعنی چند درصد از ضربان ها نسبت به ضربان بعدی تغییر زیاد بیش از 50 میلی ثانیه داشتند. به عبارت دیگر PNN50 نشان می دهد چند درصد از ضربان ها تحت کنترل کامل واگ به قدری تغییر می کنند که اختلافشون بیش از 50 میلی ثانیه باشد. هرچه این درصد بالاتر باشد یعنی عملکرد سیستم واگ بالاتر است. آخرین اندکس در گروه تایم دومین عبارت از توتال پاور یا TP که همان مجموع قدرت نوسانات هارت ریت وریبیلیتی است. مقادیر نرمال بین 3000 تا 10000 است و در بیمار ما این عدد 78000 می باشد و این به معنای این است که کل سیستم اتونوم با غلبه شدید پاراسمپاتیک فوق‌العاده فعال است. دیگر مکانیسم ارزیابی سیستم اتونوم اندکس های مرتبط با فرکانس هستند که به طور خلاصه به آنها اشاره می شود. در حوزه فرکانس سیگنال بر اساس اجزای فرکانسیش تحلیل می شود. این یعنی سیگنال به هر یک از فرکانس هایی که تشکیل دهنده آن است شکسته می شود و مقدار و شدت هر فرکانس مشخص می شود. این رویکرد به ما کمک می کند تا بفهمیم سیگنال شامل چه فرکانس هایی است و هر فرکانس چه نقشی دارد. VLF Very Low Frequency نشان دهنده تعادل سیستم عصبی سمپاتیک و پاراسمپاتیک و فعالیت تنظیمی بلند مدت قلب است. با سیستم رنین آنژیوتانسین مرتبط است و در التهابات بدن و سلامت کلی قلب نقش مهمی دارد. این شاخص بازیابی کند بدن را نشان می‌دهد، یعنی بعد از استرس ذهنی یا فیزیولوژیک کندتر به حالت طبیعی برمیگردد. افت این مقدار میتواند نشانگر مشکلات قلبی و افزایش ریسک مرگ و میر باشد. مقدار بالا در این بیمار نشان از نوسان زیاد گره سینوسی است. LF یا Low Frequency نقش بازتابی از ترکیب پیچیده از فعالیت‌های سمپاتیک و پاراسمپاتیک است، اما بخش بزرگی از آن مربوط به فعالیت پاراسمپاتیک می شود. اغلب برای سنجش تعادل عصبی خودمختار و پاسخهایی مثل استرس استفاده می شود. نسبت LF به HF برای ارزیابی تعادل سمپاتیک و پاراسمپاتیک کاربرد دارد. در این بیمار افزایش LF همچنان در جهت غلبه واگ است، نه سمپاتیک. HF یا High Frequency شاخصی قوی برای فعالیت پاراسمپاتیک قلب است و به ریتم تنفس قلبی بسیار وابسته می باشد. HF بازتابی از وضعیت آرامش و بازیابی سریع بدن است و افزایش آن نشانگر سلامتی قلب و سیستم عصبی است. معمولاً بین 200 تا 1500 است، ولی در بیمار ما همان گونه که می‌بینید بسیار افزایش یافته است و نمایه کلاسیک هایپرواگوتونی است. با اینکه سن بیمار 56 سال بود،
پس از صحبت دقیق و توضیحات کامل تصمیم به انجام کاردیو نورو ابلیشن گرفتیم و بعد از ابلیشن موفقیت آمیز علائم بالینی بیمار بهبودی قابل توجهی داشت. در این روش درمانی گانگلیون های پاراسمپاتیک در قلب با حرارت امواج رادیو فرکانسی به صورت هدفمند تخریب می شوند و از شدت واگوتونی و اثرات بیماریزای آن کاسته می شود. این گانگلیون ها در اطراف دیواره های دهلیز ها به خصوص اطراف سپتوم بین دهلیزی و قسمت هایی که در مجاورت آئورت و اسویسی قرار دارند واقع شده و به عنوان مراکز پس گانگلیونی پاراسمپاتیک عمل می کنند که تنظیم ضربان قلب و هدایت عصبی را کنترل می کنند. در مانیتورینگ بیمار شواهدی از برادیاریتمی دیده نشد و بنابراین به تعبیه پیس میکر نیازی نیست. خواهش میکنم قبل از خاتمه این ویدیو به نکات مهم و کاربردی هارت ریت واریبیلیتی توجه کنید. ارزیابی عملکرد سیستم عصبی اتونوم در بیماری‌های قلب بسیار مهم است و در کار بالینی کمتر مورد ارزیابی مستقیم قرار میگیرد. امیدوارم توضیحات این ویدیو به شما در توجه بیشتر به کارکردهای سیستم عصبی اتونوم کمک کند. توجه به هایپرواگوتونی و بررسی عوارض حاصل از آن در بالین می تواند سبب شود که از روش‌های جدید درمانی مانند کاردیو نورو ابلیشن به جای تعبیه پیس میکر بهره برد. مشتاقانه منتظر شنیدن نظرات و تجربیات شما هستم. تا دیداری دوباره همه شما را به خدای بزرگ می سپارم. شاد و سلامت باشید.